همگی، مریم عبادی هستم. حدود 20 ساله که مهاجرت کردم، در تورنتو کانادا زندگی میکنم. مهندس الکترونیک هستم و حدود 1.5 سال هم هستش که توی این بیزنس مشغول هستم. من دنیس غریبیان هستم، در کالیفرنیا زندگی میکنم. کار من مهندسی اوراق و مهندسی برق و باعث افتخاره که 4 سال در این بیزنس آنلاین دارم کار میکنم. سلام، الهام هستم. 6 سال تو تورنتو زندگی میکنم. بیزینس منیجمنت خوندم. یه کمپانی کانستراکشن رنوویشن دارم و خوشحالم که توی این بیزینس آنلاین شرکت کردم. نگین مقصودی هستم. 18 سال پیش از ایران مهاجرت کردم. تورنتو زندگی میکنم و دنتال سرجن اسیستنت هستم. 1 ساله که بیزینس آنلاینم رو راه اندازی کردم و واقعا از اینکه این مسیر رو آغاز کردم هیجان زده و خوشحالم. من مریم هستم، مهندس کامپیوتر، مدیر پروژه هستم و همچنین بیزینس آنر هستم. سلام، من شراره هستم، اینترنشنال نرس هستم. حدود 4 سالی که تورنتو زندگی میکنم. سلام، یارا هستم، یارا افشاری، تورنتو کانادا زندگی میکنم. معماری خوندم و فوق لیسانس شهرسازی فوق لیسانسمه و از موقعی که این بیزنس رو شروع کردم هر روز بیشتر عاشق این بیزنس شدم. سلام، من روز جبلی هستم. من 2 سال هستش که تورنتو زندگی میکنم. توی بخش منتال هلت که تورنتو کار میکنم و مدتی هم هستش که توی این بیزنس آنلاین مشغول کار هستم و بسیار خوشحال و راضیم. سلام، من سالماس هستم، دیتا ساینتیستم و تقریبا 1 ساله که این بیزنس رو شروع کردم. ساکن تورنتو هستم، خیلی خوشحالم. لیلا هستم. بک‌گراند شغلیم حسابداری هستش، با گروه‌های پیرول کار میکنم و حدوداً 12 ساله که در تورنتو زندگی میکنم و 2 سالم هست که بیزنس آنلاینم رو شروع کردم. من خوشحالم، مامان 2 تا دختر و پسر خوشگل کوچولو و یک کانادا الان 10 ساله که دارم زندگی میکنم و این بیزینس رو تقریبا 1 سال و نیم پیش شروع کردم. سلام، من فرشته هستم و در کانادا اینجا از این مدت و 2 سال هست که این کار رو شروع کردم و 3 سال خیلی خوشحال هستم.